سلام آقا امیر. سلام. هستون مادر بزرگ خوبی؟ سلامتی؟ سلامت باشین قربانش. سلامت باش. مادر این لباسا تو خونه بودن مال برادرم بودن. یه برادری دارن اندازه یوسفه. گفتم به لباسشو آوردم براش بپوش. خیلی ممنون. خواهش کریم صرف مادر. خیلی ممنون. فرم. دست در نکنه. خیلی خواهش کریم ممنون. مادر. سکو یوسف آقای امپراتور چی گفتی ازش میترسن سکو؟ لباس برات هونشو جفته پیش خواهرش مادرش. آقا امیر جون سلامت کاراش مدرسه شو گفتم خواست با فرضا برو مدرسه بیاد من امروز برم کار مدرسه شو انجام بدم که فرضا برو مدرسه. درسی خوندی؟ کلاس چندم بیدی؟ پنجم؟ دلتی خواب برای مدرسه دوباره؟ آقای پراتو هر کاری کنی کار مدرسهش انجام بده باش بهش که برای مدرسه واقعا اینسان خیلی سینه خوده هم رویش بازی بویه هم ده عادتی که نمی آقای امپراتور بله فرم. اول سلام از همه بینندگان عزیز. سلام صبح خیری باش. از همش میزنم. انشالله که حال همش خوش و خرم بوین از همیشه تا همیشه. من التماس دعا دارم سیشون خواهشمندم این بچه میما عمر خود دیرین پدرش از بین رفت و داخل شهر خیلی هم بردن حلال احمد نیرو بردن کسی نتانست که درارش بیارش بالا کسی نه جنازه نه. وقت امیر عمر را درخواست سالار چه سالار بود سالار هم گفت هر چه را اینجا در بر نیارگرده ایره خفه امکان هر کس که ریرو خیلی از ایره از بین رفت. خواهشمندم این بچه به خاطری که سرپرستی نداره کسی نداره نه به خاطری ما به خاطری بچه هماهنگش کنه همکاری باش کنه. خواهشمندم از بینندگان عزیز کسانی که ویدیو نبینه التماس دعا دارن سی سلامتی خودشون این بچه نه همین چیگه هماهنگش کنه در نظر داشتنش بوین همکاری کنه اگر در توانم میترم زفتش کنم اگر توان داشتم اگر نداشتم هم بیرندگان ازش خواهشمندم هواش داشته یوسف درای نه یوسف تو خاله عمه دایی آمو هیچ که نه الان باید متش زندگی کنی؟ نه مطمئنی؟ باوت هم یه جوبی همینه نه همیه یعنی باید هم یه پدر بزرگ مادر بزرگ کنی؟ مرده خود کردن؟ یعنی تا الان مطمئنی هیچ کنه نوی چی دنبالت بویه یا چیره؟ هیچ که نیایری صبح دنباله بیا درد سرسی ما درست کنه ادای پدر تکنه همه دونن این ویدیو دونه در جریانه خود حلال عمر خود دنیا دونه که پدر من ایکو از دنیا ایطور بود صبح خطم آخلی ایگوی مدرسه رفتم ایگوی رفتم و من وقتی پدران زیبه کو یو چند ماهی مدتی باید پدرت مکوی گو زندگی حالا اینی ندرا اینجلی آقای افراتورا بپوش برای نونه بپوشی بیا اینجایی خب بپوشی ده دقیقا بچه سا نیستی تو چند ساعتی که الان مثلا کلاس پنجم یا 11 سال نه اینه نورو الان فعلا میچپ شب کنسن آقا امیر یه صحبتی با داشتم آقا میگم این بچه بخوا تا الان خرجی مخارج چیزی خودت تو هم نداری خودت مادر بزرگ فرزادا الان این بچه رو سدور میخوای بزرگ کنی وقتی گوچ باش کن ماه افراد دیگه برمه پیزستی نمیدونم این بچه نه برجستی که بری این بچه اهل بدو قده این فهمه از همه چینه این فهمه همه چینه دونه همه چینه خاطرات داره همین بچه نه برام حالا میترسم تا این مدتی بزرگش کنی بعد چی دیگه بیاد بگو من آموشم من دایشم این حرفا من تا یه هفته نگه دارم پذیرایش کنم هر کسی اومد هم داخل ویدیو داخلی و طویلی آقا اگر امیر کسی پیدا نوبی وایسا تا من
روزنامه یه چیزی عکس ازش بگیرم، داخلش هرچی یه پرس یه چیزی کنم، ببینم خواهری برادری عموی دایی چیزی نداره. ولی ممنون من ندارم. واقعا اگه کار کنی خیلی سوابی بریم، خیلی کار خوبی کنی. کار ثوابش هم بزرگواری کنیم. حالا من چه ماشین زیر پامه، حالا تا یه پرس یه جایی اون بر این ور هر جایی که من رفتیم به ذهن بی مثلش در معرفی توان کن، حسو روزنامه چاپ کن. مخواه وقت نه برن روزنامه پنج کنی به این کارم. نه خودم پن بکنم. خود یه روزنامه پنج کنی، چاس بگیری سر همه در و همه جا، شاید یه کسی پیدا بشینه بشناسه. از مدرسه و فرزاد دی او را هم باش. بپرسیم. خود یوسف هم میگه خام دنبال فرزاد رفت تا داخل مدرسه. بازم او رو روزنامه از فرزاد دی کسی هر جا فامیلی علاقه خیشی قومی جایی برپا و بی دیده ما آدرس هم اینویسی چی فلونه جا من کو اینجا زندگی کنی پیشیمان بیا برش حرفی ندارم. باش مادر. امروز هم یه بارون شدیدی زد داخل شهر، خیلی خیس شد اینجا، کم خیس شد زمین. پراتو منالشون ده امیر برسد که حال خسته بی خیلی کوفته بافته بی همیو گفتم تا خدا حالش گو بود امی تو این شرایط نمیتونیم بره سر کار. میتر کاری پراتو رشته تو الباس رشته مادر اردیا بره بالاتر بشینی اردیا تو آمدی؟ چقدر بهت میاد؟ خوبه؟ با پوشیدی و دستش درد نکنه و خیلی ممنون تشکر بشی سکو تشکر آقای افراتو کن بگه ممنون تو خیلی ممنون که این لباس برای این بچه وی دست درد نکنه. حالا مادر اگه شد یه زوف چمپیم براش میارم. نه قربون دست درد نکنه. شب همی او جر چردم پایل شه دستش سرشه دست در نکنه. بیسلیتی و با همی سر ترتمیزش کردم. مادر تو واقعا قلب پاچی داری، دست در نکنه. کمچی سردی بچه منو بچه روش از دنیا رفته مثلا کسی نداره پناه از این کوه برد و خراب ایمان من گفتم آقا مهدی همه داد زود سب شد. آقا امیر همه داد زود سرسبز شد. بر همه هستن الهیش بزرگترین جاهای در جای خوزستان میتونی بشتن رشته کوههای اینا برامون الباس زاگرس دشتهای ایران Göster. köyde Göster. Daş Çarşı teyze de Daşı. Dobra iri teşubişi. bölgeyi Kuzistan. چگاه از کشتی خوشتی تو بی انشالله. Nesin tuyalar? مرد بو الحمدلله. اما دنبال مثل پدره دنبال مواد مره. Şu bayi ابزار تصادف پرسید. مواد مو همی چی که پدرتمو موتار بیچه رملیکو. بر رملیکو چی بیاری؟ فیلمش آخه نشونه دام دیدی چه جایی ما رفتیم هرچه برای روز زنده بیایی درونه Sayın. خب ما دو شکلی چلی Ay sen metri değil. 40 متر منش بردی هرچه برای زیمونو چه ده زنده بیرون میونه سکو فرزانم امی. من هم دست در نکنه خیلی و دست دوشل ناجران بیدم چه غاصاله رو بردیدی اما الان دستش هم واقعا در نکنه دیدی چه جایی را با زای محمور با قرآن همه بیرون نمیونستا البته نیتیزم رم او زده میرم مادر خودت زرسقی حلاله من نترس 2 مترش برد جلوی گو یعنی هر که ای دیدش ای ویدیو ندی یعنی اون شو تبریز چی گیرن ایگه واقعا بنازم ای آقا نه
از 3 متری 2 متری حلال احمد با این همه امکانات من چی نمیتونستم نه داخل دوربین دادم به امیر. اصلا خود نترس بیا خلاص بالا دوربین دامو من پشت سرش بردم. یعنی من فیلم دوربین یه خورده ایگاه آسونه برنه سیزرش خیلی اوی تو اینو کی هست؟ یعنی گم شو که زنگی زن بعد به ویدیوی تو که گفته ماشاءالله این مرد پولی بیمس این مرد کفسا خیلی ممنون شیمه مطمئن بی اقلا به مطمئن بی یه دلو بیره وقت رو ده یه دلی مادر خوب تعمیه چایی که راست کنی سیزت شد دخیل برشو مدرسه مرد آها فضا آن رو بالونه که تا بریم نه بوا. سمیه؟ بسی قابرایی؟ فضا بریم شروع بریم شروع مدرسه شروع ابا شروع همه اینا داشته بود که در این روز با فضا برای بیاییم چه واقعا این خیلی سیسته تا برای اون حاده باشه ازی آقا امیر پول چیزی نیاز داری؟ والا نه شرمنده تو هیچ فیرن نه نخه نیدم برم سر توضیحات خواستم برم نه نگه نه میدونه نیدم برسه مادر شرایط خوبی نه نداره چی گبره این بچه بی سرپناه چوردی به سیرو گناه داره خدا نه سی بچه تو سیخم مال با خاطر خونه بود اگه میرن خب تا همیره بریشی آقا امیر من میترسم دوباره آقا اسماعیل چیزی تو راه بلا به سر میاره. حواست به خودت هست؟ آه دو زلم نره اگه زلیان مره و سن گفتی زلیان مره بیا این کارت منو بگیر. و نه غیتو بیا نه خیلی باز زحمتیه نه این چه حرفیه امیر بیا ما شرمنده تو رو گیریم فرمانده که رمز هم چلسیه. ولی خیلی تالا نون یوری تخم یوری پنیر یوری حالا امیر اگه شد امروز به معلمشو بگو چه کلاس پنجم دست میدن بگو یه کتابی ثبت نام کنه براش چه برو بیاد. باشه کارشی که نه این مدرسه خود تا 3 سال ماه دیگه تعطیل میشه 2 ماه دیگه آره بهترین 2 ماه رو بخونه که انزوز دوباره شروع کنه. فعلا این سامان بره چی بره شیشه آره این درس خوبه؟ به نظر تا پنجم 5-6 ماشو خوند 2 ماشو. یه بشی تو ایسه واقعا نه او از دست نزدیک کن ماشاءالله باشه دست میزد از میزد ایرینش خیلی زخم شو که او چرد مرد پوشید سکو برش بالا خب یه روغنی بسونم ایرینشه خیلی زخم برش بچشم بالا شو که داشتم او همون شی چردم او چرد مرد مادر یه سنگی داخلش نه ها نه پاشه یه سنگی داخلش نه چی داخل کن زندگی کنی ها اینه اون بینشی رو سکو این سر رو میترسی بیایی به ما سنگ رو داخل ماما مادر منه دست ریل میبینی فرزا بیارش فرزا بیارش میشه یه درد ده اضافه من محسوسه
میتونم برم بیارم خیلی دوست میخوام تش روشن بویه هوای خوبی بارونش گرمه مادر No, dije, ustedes son شو داخلی نو دیتنی شو تیما تو هستی یه سخت یا از نه منی صف نیایی یایی کوه یا قرآن به قویه کوچه قولیه نه خب باید چیزه مادر فقط یه چی خواستم ایگو لازمه من خوام برم شهر ده چی خوام برم تیم جور رو بیارم بره برم یه مقاش بیارم دست نو صبح مقاش نه تشه بردارم عدونس بخونی ایران هست بینی بخونی؟ بخون؟ اصلا قابل درسی بینی؟ از همین اول با بخون حکومت‌هایی بوده است آقای امیری در ادامه توضیحاتش گفت اول میرویم تابستان و بعداً از زور هم از دیدن میکنیم تا تابستان در تابستان آقای امیری گفت تابستان هم آثار تاریخی مهمی دارد و هم در کناری زیبا و خوش منظره واقع شده است به این دلیل مادر دست صبح نه چوی نخواه گران زیادی را به خود یواش یواش جلب نگاه شیر اوی نوازی کنه چه خشم بریز میکند چوی نو ازلی ریزه الان سیت درس یه کمی ضعیفه الان اما باید درست حالا به همین حالم خویه چله میزنه الان سیت چند روز مکوی مادر چند روز مکو زندگی کنی و همون رو چی بود رزه متسن الان سیت خدا حکومت ها بود از شوی آقای اینو مجافر قصت آقا امیر آقا امیر الان ساعت 12 تا برمزاد 1:30 میشه مادر چوی بخیر یعنی حتما باسی یوسف باشو بره با فرزا بره یوسف بره تا شب چوی بخیر می خورده و چی هم تا خورده خیسه خواهد نکنه صبح ده خدا یا تایسو دنبال تی بیو آقا یوسف شناسنامه داری؟ شناسنامه ای نه کدومی تو اسفی؟ میدی که بینی؟ نه هیچ مجیر آدرسی چی هم داخل زیبل همون نداری المدير نيزاني آقا شناسنامه بیاری ترسون مدرسه گیر بره دارم آقا نروی که
کنم خون شناسم جوابش مادر که چاینه بشور دیرش رو خواستم من یه لقمه نور راست کنم بخره نمونو چه باید بخونی بس باید بپرسی باید بنویس خب چه بگه تمام خواستم یه قضا درست کنم نهار سی بعد از ظهر انشالله یه جردن کن بعد از اون یه ما خود تازه نون خریدیم یه مطالعات یعنی نهار بعد از ظهر درست کنم تا هم بری صفا یوسف یه چای بخور تا با میر برو باشه من میخوام برم دنبالی چه میچه اینش کنم هر چه تیسی اگه سعی ترم نتیسی دیش بلند شید تا بره ماست باباشو بره چون ماشو خواهد میخنگی اپنا تو ماشو بریم شو میتونی یواش بری بیای؟ برش طوری نیست نه راننده ایم بعد راننده ای خطی کاسی گو همه پیسه وانده تنه تا حالا 220 تا پیس نرفتی تا بدونی چه خبری میگم تا حالا 220 تا پیس نرفتی تا بدونی چه خبری رفقه باید مدرسه بی قضا تا بریم بره سلامت بی قضا داونی زنه تابر نورا هم دیری و خیستم یا با ماشو بره بی قضا بره خدا دستش در آقا هم یواش برو بیا به سلامت بی قضا فرزا هوا یوسف داشته بود دستش بجی برش بیارش
سلام. سلام مادر. مادر خوبی؟ حالت زای؟ خسته نمی مادر چیکار می‌کنی؟ سلام. مادر هیچ شرطی ندارم بیکارم. هیچ کار کس بخوام یه دوست سبزی یه چی می‌ریزم. سبزی چی می‌خوای بریزی؟ یه سبزی یه چی همین رو بریزم یه کار کسی برش کنم. 5 دقیقه تا با صحبت کنم کاری دارم مادر. انشالله خیر. خیلی بیام. نازنین با خود نوردی؟ نه نازنین خانم پیش بچه‌ها بود. بچه‌ها کسی پیش بینی بود. خب الحمدلله شنافتم که حامله بعد خدایا شکر الحمدلله عزیز. خدایا شکر چشم روشه قربون مادر دستان در. ما می اومدم چی گفته نه اما به خاطر که مریض بیدم نمی سر وقت چندی مریض چشم خمید های میدونم پس امیر کجاست؟ می رفت سر کار بچه هم رفت مدرسه رفتن مدرسه؟ ها بچه ها رفت مدرسه هیچ که هم تا نیم کسی یارشون مدرسه من چای نمیخورم زیاد. میگم یه زریانی به من راست میگوی. مادر انشالله خیر بوده خیلی میگم تو بگو مگه من پسر شما نیستم؟ چرا چیگه پسر من نیستی؟ ببین واقعا حقیقت رو بگو. من یه چیزایی فهمیدم برام سوال شده. خب الان میخوام مطمئن بشم. چی شنفت؟ تو مطمئنی که منو به دنیا آوردی؟ بله بچه تاریخ دارم دفترچه زاشگاه هم دارم همه چی ما دارم که ما زاشگاه هم تنولیلو و بقیل آوردم داخل با زایشگاه کنترل. منو آوردی. تو منو به دنیا آوردی یا چه دیگه منو به دنیا آورده؟ 30 سال تکنه تا حالا پدر نوی تا حالا چه سال نوه بیدی ستا بچه داری ای 30 سال گذشته و آمد چکو کنی زخم ما ما در حقیقت بگو. اگه واقعا حقیقت بگی بهتره. من دوست دارم حقیقت بگی خودت. مادر حقیقت چنیه چه حرفی که تیزنی من مادره نیستم پس چی پدرته اینو میبینی؟ این برجه آزمایشه. اینو میبینی؟ خب این آزمایشی من رفتم دیروز دادم. خب من اصل خانم رفتیم آزمایش دادیمه. خب بگو خب تو که سواد نداری الان برات بخونمش. خب بگو خب این آزمایش نشون میده که مادر واقعی من تو نیستی. بچیه کسی دیگه. بین من از موهای تو دی ام ای برداشتم خودتونم متوجه نشدید. بردم آزمایشگاه آزمایشم دادم از خودم هم گرفتن. متافاوت نداره. دی ام ای من با شما با هم نمیخونه. گروه خونی من تو یکی نیسته. سگا پسرم جامد فرزندم بچه 40 روزه مادر ششناسه یعنی تو زمانی که متولی توی تا چنگ پیچردی دندون دروردی بزرگو بیدی من مادرت نیستم بابا من اینا رو نمیدونم. من کوچیک بودم. من فقط میخوام حقیقت برام نه بگوش. کوچیک بیدی داخل زنده مو کسی ندیدی کسی اومد شاهدی چی داری زامنی چی داری آیا کسی پدری مادری برپا و بیچه منت نزاید میچز دزایده ببین میگم الان علم پیشرفت کرده مثل قدیم نیست. تو این علمه. این علمه. من الان دی ام به شما رو بردم با من نمیخونه. حقیقت بگو. این سیم مهم نیست تو فرزند منی من فرزند تو قبول. تو منو بزرگ کردی قبول. شیر به من دادی قبول. خوبه؟ ولی حقیقت بگو. حقیقتش فرزندی چه حرفی من فرزندم بیدی الان دولا عروسی برات گرفتم دولا بردم سر صرفه عقد من برات جا گرفتم هر باری که من بردی سر سرفه یه مدرسه بار بردی بردمت. اون خانم از من بزرگتر و من بدبخت 20 ساله کردی. نابودم کردی زندگی ما. با 2 تا بچه سر بیرونم کردی. الان این بار دومی این انتخاب خودمه. تو من بردی با نازنین خانم. تو خازه نبودی با نازنین خانم. الان میگی من بردمت. ما در همون زندگی که من دست آوردم الان اومدم من نیکوه زندگی کنم تو به دستم بردیش به خاطر نازنین باز من مقصرم. باش. یا چکو بازم که تو کم سر زخم کن بازم واچم من مقصر نیستم. مادر یه لحظه بی 5 دقیقه یه لحظه فکر کن. پدر مادر واقعی من کی؟ اینو به چه من. حرفی چی تیزنی چه صحبتی چی تیکنی
من کل زندگی من سال خرده من جوانی من اینه من پاک رتمه. بابا قبول دارم، میدونم بزرگم کردی، شیر بهم دادی، میدونم تو بزرگ، ولی بذار حقیقت بگو برا من. مادر اینه حرفه، اینه نه قول ندارم. چی نه قبول نداری؟ این آزمار که تو موی من جفتی کورو معلومه تو موی من جفتیه، موی من کورو جفتیه. گلناز خانم داشت سرتون نشونه میکرد، من به گلناز خانم گفتم شاد تقلبی کرده بودم. بابا مادر من چیزی میخوای به من بدی تو چیزی میخواستی به من بدی؟ نه هیچی هم برا من نداشتی، من فقط خواستم دیمی از شما گرفتم مشخص بشه ببینم واقعا مادر واقعی من چی اینه بگو. چرا مادر همین حالا که الان هم پسر می یعنی نفست که هر جا بدمه مثل گلی بر بوی منه، فرق نکنه که تو مادرت بود تو مادرت نبود تو خارج آن کردی از زندگی. خب من بیا اون هم نشون دیمه مریضم و بیرون سر وقتم نومدی، امیر گم کردم سر وقتم نومدی، می همه درد دوان و تی نیگم جلیه و تی ندارم باز یارداری تی چه کاغذ یارداری در میدی گوی مادرت نه مادر منی من کوری جفتم تی من نه مادر تا چی پدرته پدر نداشتی فامیل نداشتی. خب من همینه میخوام بدونم مادر بعدی حرف لکی صحبت لکی یعنی نمیخوای بگی حقیقتو؟ حقیقت چرا بگو کل دنیا شاهده که من از زاشگاه که اومدم یه پسری دختری آوردم. یعنی ما دقیقی بودیم؟ ولی یه پسری دختری خب از پس اون زاشگاه خواهر دقیقی من کجاست؟ از دنیا رفت. اون از دنیا رفت. چطور من و خواهرم دقیقی بودیم اومدیم بعد اون یکی از دنیا رفته من نمیدونم چرا به من نگفتی خیلی حالا؟ اونم 25 سال که این خیلی که از دنیا رفته اونم خیلی بزرگی. خب چرا تا الان به من نگفتی که ما دقیقی گفتم بودیم؟ دو تا خواهرین دو تا برادرین گفتم. مادر به خدای ادوات یه چیز داری قایم میکنی حقیقت بگو ببین این جواب آزمایشه من کاری بهت ندارم برام من نمیخوام برات درد سر درست کنم. سیکا چرا من الان تی نرداشی دنبال میگردی همه چی من بز الان کل زندگی ما پایت رهتم بدبخت و بیام باید من الان کاری بی حرفان ندارم اصلا اینو ببین اصلا تو این اصلا حساب نکن این دروغ میگه درسته بیا من اینو سوزوندم خوبه اینو ما سوزوندیم حقیقت بگو چه حقیقتی بگو حقیقت بگو این دروغ میگه من میخوام حقیقت تو بگی به قول تو این یه برجه من الان سوزوندم هیچ مشکلی هم نداره بگو خب تو حقیقت بگو ببینم مادر در این 30 سال گذشته تو کسی از دومنی بالای از تحصیل گرفتنش از عروس کردنش از همه رفیقلت همچنان مشکلی حرفی شناختی چه بگت نپسری این مادری شناختی؟ نشنیدم ولی الان جواب آزمایش رفتن شاید تقلیبی میخوای دوباره بریم آزمایش بدیم چه آزمایشی بده؟ با هم بریم دوباره اینو قبول نداری من اینو سوزوندم نه میخوای دوباره بریم آزمایش بدیم چه آزمایشی بدم؟ میریم آزمایش دی ام بی میدیم ببین از شما خوب میگیری از من خوب میگیری اگه متفاوت داشت تو راست میگی اگه نداشتی همین الان تیکم بگه جان قیصر این مادر از پسون خون بزرگش من بزرگ نکرده من هیچ کار بدم بابا تو شیر به من دادی درسته قبول دارم عکساش من دارم دیدم ولی حقیقت نمیخوای بگی تو میگی من شیر دادم خب منم میگم اصلا من به چه چیزی باشم تو دزدیده باشی وردی شیر داده باشی هیچ وقت به کسی نه سرقت کردم نه دزدی کردم نه زور گفتم نه خریدم. خب بخاطر حقیقت بگو جریان چی تو به من نگفتی من خواهر دارم دقیقه الان که اومدیم اینجا میگی شما دقیقی بودین خواهرت مرد خب چرا تا الان بهم نگفتی که الان داری میگی تو چه نشستی پیش من سوال بکنی بگی مادری ما چند تا خواهریم چند تا برادریم پدرمون کورینه پدرمون نکورینه یعنی من خودم احمقم که نمیدونم چند تا خواهر برادر دارم که بیام به تو بگم پرسیدی نگفتن که خواهرت از دنیا رفته نمیدونی نه نمیدونی کجا تو به من گفتی اینا خودت من نگفتی من بیام برات بگم همچنان اتفاقی واسطه یه بچه بریسم پا ایتونه بکنم ناراحتت کنم تا چه بویه تا چه دستم یا هیچ وقت دستم رفت من نتونم برام من درد سر حالا یه لحظه میگی اگه تو حقیقت بگی بهتره من بگو خب همه چیز رو فهمیدم جواب آزمایش اومده اگه جواب آزمایش دین دروغ نمیگه دوست دارم که من حقیقت رو بهم بگی یه لحظه گوش کن ولی یه چای درست کنم سی من چای نمیخوام اگه میخوای من
خوشحال باشم امشب راحت بخوابم حقیقت بگو مادر مردی مونه و بیریه خدای نخواسته چی و سرت گذشته ناراحتی چی جفتته حالا این برگه که من ساختم بگو خب زبان پزشکانی 4 روز تو نوبت بودم تا این برگه رو صد بیام تا از این بلگیل که بیاری پیش ما و خرج نینی را تو فرزند منی خب مشکل نیست اینا قبول تو نداری بچه این منی. جواب آزمایش قبول نداری نه هیچ خب وقت باشه من این اصل خانم امپراتور منه بگو خب با هم فردا میام دنبالت با هم بریم دیگه پزشک قانونی دیگه یک اونجا آزمایش میدیم هر از شما خون میگیره هم از من مشخص بشه که من و تو واقعا مادر پسری مشکلی دیگه نداری بچم فرزندم سرگه پامه و همون درد منه هی دارش نمیچکنی سر زخمه من اصلا دارم یه نه شاخ میزنی میخوام یه چیز تو چردی من در به زندگیت و حال تو چه فرپرز بگی نه مادرتم تو چردی من در حقیقت بگو حقیقت دونم دلیت نیست و سسی میچی مادرتم تو فردا با من چه بابی بوم تو نی بود ای بابا میگم تو فردا بیا با هم بریم آزمایش بی تا مثل مشخص خوبه من بیکاری ندارم چه بیکاری فردا بیکار نیستی نه من پس دارم فردا یه میام خورده دنبالت. تیم سبزی و یا خورده خب سیب باشه بگیرم. فردا کارات انجام بده پس فردا میام دنبالت من بیکاری ندارم که بیام برمونم محمد دونه همه شاهد منه بابا تو داری چیزی از من مخفی خدا می- شاهد تو فرزند منی از شناسنامه از دفترچه از اونجا که سندت کردم از اونجا که بردم من مدرسه از اونجا که علا قول خود ماجان چند ساله بی پات گرفتم از اونجا که شیلا برات گرفتم از اون که ساختمون شدم همه بردم سر تو ساخت ایسا برگشتی میگوی نه مادرمو سی نه مادر خیلی چی که نیستی هیچ کاری من نمیخوام برم فقط میخوام بهم ثابت بشه که مادر واقعی من کی من مادر واقعیتنم خون بزرگ کردم خدا شاهده علی بابا شاهده خدا شاهد درسته تو خدا شاهد شیر به من دادی میدونم بله. قبول دارم بله من تو منو کنتاکت بزرگ کردم کردی میدونم پیران ششتان لباس درسته ششتان تو هم مثل مادرمی هیچ فرقی با مثل مادر مادر من می. نیست مثل- فقط بابا چرا حرف خودت قانع نیستی تو بیا به من بگو مادر واقعی من چیه من میخوام بدونم مادر واقعی چیه همین خب خب مادر میگه آزمایشگاه این که رفتم میگه اینه نمی آزمایشگاه قبول ندارم خب با هم بریم اونجا فردا با هم میام دنبالت میریم اونجا دوباره آزمایش کاری میدیم داری باز آقاش آمد منو برداری دردی دور دنیا مگه نمیگه فردا بیکار نیستم پس فردا من میام لباس دنبالت مشکیه من چه کار لباس مشکی تو دارم من میخوام کار باتی ندارم برد داری بنایم چیزی مخفی میکنی خب بگو حقیقت بگو سنه مادر معفی کنم با مادر خدا شاهد چیزی از من مخفی داری میکنی مادری چی دیدیه؟ من- مادری چی دیدی دارش پیش من تا بگم پسرشی مادری چی پدر کردیه؟ مادر واقعی من میدونی تو چیه نمیخوای بگی چرا نمیخوام بگم؟ نمیخوای مادر واقعی من بگی چیه مادر واقعی اگر که بیره تا حالا پیدا بی فامیلی تو بداشتی تا حالا پیدا بی پدری بداشتی تا حالا پیدا بی نه الان را صاحب سه بچه الحمدلله الهی شور تو خود الان یه سال نیتری قیصر بکنی سلیمانو بکنی داری تلاشی کنی این جونی که داری زحمتی کشید مثل تو الان ایام یه لحظه گوش کن اگه تو یعنی حقیقت به من بگی به نظرت خوب نیست چه حقیقتی مادر این حرفله دنبال ما مدرار این تومتل و ما مزن خب من میگم بیا بریم آزمایش بدیم میگی فردا نمیتونم بیام نه، میگم کاری پس فردا میام پس فردا خوبه بیام مادر سکو تو دوباره نیام وسط حاشیه نیام وسط کار تو پس فردا میای تو وجدان ترداری و این سند سال ما و تو که الان تو صاحب نوو بودی 30 سالت گذشته بیا بریم آزمایشتی نپسر منی چه تو وجدان ترداری حرف دنبال مدراری خب بسه. اگه خب یه لحظه گوش کن بسه. اگه تی حرفا را قبول نداری بگو خب اگه تو میگی من مادر من نمی مادر منی ولی- خب پس چرا نمیای ولی- بریم آزمایش بدیم از چی میترسی چه آزما هیچ نمیترسم خب ترسی من ندارم رفتم از شما دی ان ای گرفتم نیستی مادر من نیستی درسته منم شیر بهم دادی بزرگ کردی گردن من حق داری من قبول دارم اینا رو همیشه قبول دارم نمیخوام دلتم بشکنم تا عمرم داشته باشم واقعا مثل مادر دوست دل دارم من خدا نشکنه تو فرزند منی اگر زیر خاک برم اگر زیر سنگ برم فرزند من میخوای زفتون کو میخوای نکو بیرون رو کردی میخوای بدت یا چی من مادرتون خیلی بدت یا من مگه مادر اگر خیلی بدت یایی بس یه نیسته بس یه نه بگو خب تو باید حقیقت بگو.
تو را به چی قسمت بدم؟ تو را به عیسی مسیح، تو را به اون خدا، هر چیز میدونی بگو. خدا شاهدت فرزند ما بزرگت کردم، از اون من من اهل بزرگت کردم. بلوغت کردم. بابا زحمت درسته منو کشید. بزرگ کردی، قسم درسته منو بزرگ کردی، ولی مادر واقعی من که به دنیا آوردم تو به دنیام نیاوردی. بگو چیه؟ به نظام من دیوونه بشم. مادر همین حلاش هم دیونه ای، همین حلاش هم دیونه ای. کارهایی که تو کردی از دیوونم تو رد منو به کردم. خونه چردی و در من از خونه بیرونت کردم. و ما روزه شو من سر صادر روم نشو بمونم. الان پشت سرم یه بلگرداری گل نازمو من عقد کنه سی عقد کنه یه دفعه من سرکشی به خاطر نازنین دونی نازنین هم بازم بعضتنه خانم هستن سی چه نگوی من چند زحمتی نچشیدم چند ماهی که پیشیمانی چقدر زحمت سلیمان قیصر اینه نکشم. اصلا بله آقا تو شما. 5-6 برز پیش منی. بگو خب بله. دیدی چه حالا مادر من یه کاری کنی که به نفع من باشه واقعا؟ راست شما. حقیقت خیلی بگو. نه. آقا شما نه. نه این کاری که من وزارت کردم تیشه برتاشون زدم زونی تو چه بی غیرت تو زونی مزدی باشه قبول، من تو رو بدبخت کردم، من تو رو نابود کردم، من اینا قبول. خوبه؟ خب ممنون این سوالت. خب قبوله. من از شما چرا؟ معذرت میخوام. خوبه؟ قربون دسته. خب ممنون. الان تو حقیقت به من بگو که واقعا مادر واقعی من چی؟ شسران کرامه گفتی مادر برام خوشبختی مبونم حالا چم خوشبختی الحمدلله هم زن گرفتی هم صاحب بچه خیبه بود بچه قرار داری زن حامله چه دنبال میگردی چه سن خیر داشتیه خواهشمندم نمیخوای کوتاه بیای. من میگم هر چی تو گفتی درست آقا قبول دارم. تو فقط به من بگو چه اتفاقی افتاده. مادر واقعی من هیچ چی؟ اتفاقی نبسته هیچ صحنه من نیام یعنی نمیخوای بگی آخرش؟ چه بگم چه حرفی نبگم تومت بزنم تو من نمیخواد بزنی. ها. مادر منی؟ میگم این خدا شاهده نه به کسی سرقت کردم نه بچه خریدم نه بچه دزدیدم نه به کسی بچه کسی نه برداشتم که مثلا به دزدم سرقت کنم خب اینا همه یا بچه کسی نه خب شاید- این کار من نکردم من زاشگاه من دو تا بچه آوردم برداشتم نام غیر پسری یا دختری بزرگ کردم دختر شوهردم از دنیا رفت پسرم الحمدلله بزرگ کردم صاحب زنده یو بیده یا دختر دهم دارم یا پسر دهم دارم اونو مال به شیراز زندگی کنن باید پدرشون منو نخواست رفت من به خاطر تو واسم این روستا به خاطر تو زحمت کشیدم آره مشخصه. به خاطر تو واسم آره خیلی برای من خیلی کارا کردی. نکردم صد ماهی گرفتم بید داشتی ماهی شباب بیشتردی داشتی خود 10 هونه نه قضای ده 10 هونه نه که من چی کردی الان این حرفا ببین من دوباره بدم میشم. پول چه دسته من خدا شاهده. ببین مادر این اصلا میدونه بیشتر بینندگان دارن کمک من میکنن. خدا کمکش کنه ممنون خدا شاهده زوری که اینا کمک من دارن میکنن داداشی هم کمک داداشی نمیکنه. تو که مادرم بودی تا الان اینقدر کمک من نکردی. حقیقت چه دارم بهت میگم. من آدمی نیستم پشت سر کسی حرف بزنم. چند تا از بینندگان کمک من کردن به من گفتن نجم. خیلی دوست دارم بگم ولی به من قول گرفتن که نجم. ولی من رو حرفشون نمیتونم ناراحت بشن. نمیخوام بگم که بینندگان بعضی شاید ناراحت بشن. ولی تو حقیقت داری من از من قایم میکنی. تو چیزی داری از من مخفی میکنی. مادر اولش از همه بیرندگان عزیز ممنون و متشکرم اینشون خیلی ممنون شونم که واسه کمک کنه من هیچ ارث میراثی و از پدر از شوهر و من نرسید که کمکت کنم خون بیدم یه زن قریبی تو ایده گرفتار و بیدم عاشق و بیدم پشیمونم شدم من عاشق و بیدم او زمان او دوره او خب ببین تو الان میگی پدر من درسته. پدر من الان کجای تو مگه به من شیرازه. نگفتی فوت کرده الان میگی نه شیرازه. نگفتم که پدرت فوت شد پدرت من گرفت یه زنده هم گرفت مال شیراز بی من نخواسته الان من بخاطر پدر من یعنی شیرازه. بله پدرت شیرازی آدرس ازش داری؟ طلاق گرفتم اینش 8 سالی ما به هم سواد بودیم اگر حسش نونم ارزر گلیم نونم آدرس ازش داری من برم سراغ؟ نه هیچ آدرسی اش ندارم و من رفتم در نداشت اصلا کلمات تو با صحبت تو کلم مشکوکه. جامعه ببین اصلا این حرفا رو برای من نزن. بابا من آدم قدیم نیستم که بخوام راحت گول بخورم. جواب پزشک قانونی که اومده برای من اینه. الانم تو میترسی از بریم دوباره آزمایش بدیم. میترسی ریگی تو کفشت هست از جایی داری میترسی ولی نمیخوای بگی. به چی میترسم
نمیدونم زریانسی حقیقت نمیخوای بگی. یکی یک گوسفندی یا یه مرغی فروشنه سری هفته ده هفته پدرشی کنه. اگر این 30 سال گذشت عمر تو تا حالا کسی برپا بگی یه نسبتیت داره، یه نسبتی. بابا بچه کوچیک بودم، منم از داخل بیمارستان معلوم نشان دزدیده باشی. نمیخوای بگی؟ مادر میگم از سواد تا بیرون باش. 8 سال گذشت. من آخرش امروز باشه تا فردا باشه یا پس فردا، اینه من ثابت میکنم. آخرش ما پشت ابر میمونه. باش. همونطور که ازت آزمایش گرفتم مجبورتم میکنم ببرم دوباره ازت آزمایش بگیرم. یا اگر حقیقت چی- میگی برا من یا یه کاری میکنم که حقیقت بگی. اگر که گرفتی زمانی که نافت قطیابی مزایشگاه تا حالا بچه منی ما از کول گرفتم تا بزرگت کردم ایتینات کردم ای گوچه شاهد مخلایه می هیچ کاری بهش کنه همون خدای عهد ما واحد. زخم نمیچم بریزی ها نمیچه وردی سر زخم ما که ما هم چی نکردی مادرم چی نکردی یه حرفا مری- به درد سکون. خودت میخوره. یه حرفا به درد خودت یا. میخوره. یا حقیقت میگی. چه آمد مریض و بیرون سر وقتان نمو امیره گم کردم سر وقتان پسر خواهرت بید این تو میگی وادر منی بابا، اون حسی که مادر به یه پسر داره تو نداریش. با تو ده بزرگ اگه یه شدی. مادر بابا تو سرما تو برف بارون من از خونه کردی بیرون، من زندگی ما نابود کردم کردی. تا در تو کردی خود بیرون. رفتی آره آقا من غلط کردم، من عزیزم کردم. سکون. باشه تو درست نگفتی میگی. مادر نه قلمی دمه نه کاغذ نه خب آدرس باشه تو درست میگی، من غلط کردم. برا اشتباه سلامت کردم. من برا غلط کردم. سلامت خدا پشت پناه آخرش حقیقت باید بگی. برا خدا پشت پناه من میدونم چیزی داره مخفی میگی. چه آخرش ناراحتی باید بگی. گرفته تو اومدی ادبی دروری من بیادبی در نمیارم، تو حقیقت ناراحتی بگو. داری؟ من که من نمیخوای. چه حقیقتی برا دیار کاره برا دیار کاره برا سرباز زنده اومدی آخرش من مشخص گفتم یه میشه. حمن یه پلاستیک اساسی برام گرفتی آوردی مریض خود تو بگو، من هر کاری بگی برات انجام ببین میدم. یه 3 هفته اطمینان نری دست خالی اومد بریم برا سلامت برا سلامت من میرم وسیله برات هیچ میارم. بعد وسیله همه هم چیزا میگی. هیچ وسیله‌ای نمیخوام اصلا بیا بریم. آخرش من دوباره هر که میتونی درست کنم بخری این دستله پایت رختم من گفتن چای نمیخورم، به خاطر این چی گفتن چای به نمیخورم. خاطر چینه نست به خاطر تو کلیزیله بابیرم من دوباره برمیگردم. سری کار چی کردی همه زنده من به پیسونم حالا که گردن کلیافیه میکنی ایه نمیچی گریزی نزد میخواد چطور از من بگیری؟ و چه بگیرم کل زنده من پایت رختم من نه ارسی میراث دوباره نقشه دیگه داری آره؟ نه ارسی میراث پدرتم رسی من تا الان گفتم مادرمی احترامت واضح بود. از این تاریخ به بعد اگه کسی بخواد تو زندگیم دخالت کنه، چه تو باشی چه اون سالار نامرد باشه، هر کس دیگه باشه دیگه خودتون مقصر. اصلا حالا یه 50 روز من زنده ایت مدر بعد از 50 روز من الان مظلوم من تهدید کردی گفتی برات نقشه دارم میدونم چیکارت کنم. نه وقتی تیگ نمیچی ریزی سر زخمم یک من نقشت رو میدونم چیه. چه نشخه دارم میدونم میخواد چیکار کنی. یه خطی چی نشخه بیرندگان عزیز که من کتی کردین یه پلاسی شسی ما بردی بینندگان که من کردم من گفتی خودم اینم الان مادر من من الان 5 تا بچه دارم، یکی 6 تا. اصلا خانم الحمدلله. میدونه من خیلی هنر بکنم بتونم این 5 تا بچه رو خدا بفرستم منزل شکر بزرگشون کنم. خدایا به حق علی حس شو کنسی بعدش هم کارایی که تو با من کردی واقعا اصلا بینندگان چیزی که ماچ کنن کار اشتباهی کردی. چه اشتباهی بیرندگان عزیز اگر در تمام شو ثابت کردن که من بچه کسی نه سرقت کردم یا اونا تنه همه چی گو و از کسی خریم و از کسی برداشتم یا جای گرفتم متوردم و زور من گرفتم ثابت میگیرم. من ثابت منو میگیرم. بزنه اویزون دام من ثابت برا میگیرم. سلامت باشه. برا سلامت برا سلامت باشه. برا سلامت